سخنرانی میدم، اول به جناب استاد فرهی، بعد آقای مشیری، بعدم آقای شرفشاهی عزیز. استاد خوش آمدید، سال نو بر شما مبارک باد. به شما و آقای شرفشاهی. دلم میخواد که با یک سروده ای از علیرضا میبودی آغاز کنم. بابا چون به دلم واقعا دو سه روز پیش خوندم نشست و راهگشای سهلیه برای گفتگو کردن، آسون میکنه کارمون. نوروز من نگار است تا یک ترانه باقی است، باقی است جمع جانان تا این یگانه باقی است. بار دگر بریدند نای و نواش، اما این ساز می نوازد تا یک ترانه باقی است. سینه به سینه گفتند کوتاه تا شود شب، کوتاه می شود شب وقتی فسانه باقی است. عید است و نامه دارم، از من رسان سلامی، بشتاب ای کبوتر تا آشیانه باقی است. گم کردمش نشانیش یک کوچه تا جوانی، گم کردمش نشانیش یک کوچه تا جوانی، پیداش کن پرنده تا این نشانه باقی است. میچینم دوباره از آسمان کرمان، پرواز کن ستاره تا بام خانه باقی است. نور نگاه کوروش بر بردگان بابل، بعد از هزارها سال در همگتانه باقی است. زیباست حرف باران در کوچه های تبریز، آواز مولوی هست تا یک چغانه باقی است. دود اجاق وصلی، دود اجاق وصلی کو در سفر برافراشت، بعد هزار منزل در بلخ و بانه باقی است. در حیرتم که بعد از کشتار عشق، اینک در زیر سقف تاریخ عطر زنانه باقی است. تازی و کینه توزی، جهل و سیاه روزی، نفرین بر آن که عدلش با تازیانه باقی است. عصر دگر برآید، این نیز هم سرآید، گر نیستت یقینی حدس و گمانه باقی است. یغماییان رو بودند محصول عمر ما را، بشتاب و کشت میکن تا چند دانه باقی است. افراد کرد و تفرید این ساربان گمراه، ای کاروان سفر خوش راه میانه باقی است. بفه بسیار عالی است، شما بسیار عالی خوندی دوستا. خب جناب آقای مشیری، ارزی بیدید که خدمت هم بطنان سال جدید رو تقدیم بگم، همچنین خدمت دوستان حاضر، جناب شرفشاهی، جناب فرهی و خود حضرت عالی و بچه های تلویزیون پارس، اتاق فرمان که بسیار زحمت میکشن، و مجدد همه هموطنانی که این برنامه رو میبینن در هر کجای دنیا که هست. آقای شرفشاهی شما هم لطفی. بله، بنده همین تبریک سال نو رو در ابتدا دارم برای همه هموطنان اون در سراسر جهان، و امیدوارم که این تلویزیون پارس در سال جدید همچنان پایدار باقی بمونه به همت شما که واقعا زحمات بسیار زیادی برای این تلویزیون ظرفی سالها کشیدین، و من یکی از در حال چهره هایی هستم که همواره با شما همراه بودم. امیدوارم که این موفقیت رو در سال آینده برای تلویزیون پارس ببینم. البته میدونید نوروز امسال پیشگامش خیلی جالب بود، یعنی هموطنانم در داخل این چهارشنبه سوری رو به بهترین وضعی برگزار کردن. یکی از مطالبی که من در لابلای رسانه ها خوندم به این نکته اشاره کردن، اینا هر چقدر فشار بیشتر به نسل جوان وارد میکنن که این کار رو نکنین، جلوی چهارشنبه سوری رو میرن میخواد بگیرن، آدم ها جوان ها رو دستگیر میکنن، اینا بدتر میکنن، سال بعد فشار بیشتر میارن به رژیم. امسال خواب البته متاسفانه یکی دو نفری هم کشته شدن،
ولی امیدوارم که این امیدی که نوروز امسال برای همه هموطنانمون همراه داره، سال آینده این جوانای مملکت ما، زنای مملکتمون، دخترای مملکت ما بتونن راحت‌تر در حال عقاید و نظرات خودشون رو درباره نوروز بیان کنن. خیلی ممنون. ولی خب اشاره کردی به چهارشنبه سوری، خب ضمن اینکه واقعا جوانا در ایران خیلی در این مورد فعال بودن، ولی متاسفانه می‌دونید که عده زیادی بیش از 2000 خورده زخمی شدند و حدود 9 نفر هم تلفات داشته در دو مرحله مختلف. و این حالا کوتاهی از کیست واقعا که ما هر سال این مشکل رو داریم. تازه امسال اخبار گفته بود که امسال تلفات کمتر، ولی بگذاریم. در هر حال امیدواریم که این اتفاق نیفته و این جشن ها هرچی بیشتر و باشکوه‌تر برگزار بشه. جناب آقای مشیری، از شما خواهش می‌کنم یه تاریخچه کوتاهی راجع به نوروز اگر لطف کنید بگید. بله. از کجا آغاز شده و تا امروز رسیده؟ بله، خدمت شما عرض می‌کنم که این اعیاد ایرانی معمولاً ریشه در چند مأخذ، یکی میتولوژی ایرانی است و آثار حماسی، یکی دیگر اون چه تاریخ نویسان نوشتن. در باب نوروز به اجماع مورخان این جشن از جمشید است، که البته می‌دونیم میتولوژی است داستان جمشید، و تردیدی نیست که از جمشید هست. اما اینکه چگونه نوروز به وجود آمده است یک اختلاف نظری هست بین اون چه تاریخ نویسان نوشتند و اون چه در حماسه های ملی هست. تاریخ نویسان آوردند که جمشید در واقع نامش ابتدا جم بود و در جهان میگشت. وقتی به آذربایجان رسید در اونجا یک جای بلندی در نظر گرفت و یک تخت بسیار مرصعی رو اونجا گذاشت رو به مشرق، و فردا که خورشید طلوع کرد مردم خوشحال شدند و در زبان پهلوی شعاع رو شید گفتن. در واقع از اونجا شید هم چون تلالو این تخت زرین در مقابل خورشید، خیلی داستان زیبای سر واقع بسیار زیبا بود، و جمشید یعنی در واقع شید به نام جم اضافه شد و شد جمشید. و در واقع فردوسی به گونه دیگر آورده و میگوید که به فر کیانی یکی تخت ساخت، چه مایه در او گوهر اندر نشاخت، که چون خواستی دیو برداشتی، زهامون به گردون برافراشتی، چو خورشید تابون میان هوا، نشسته در او شاه فرمان روا. به جمشید بر گوهر افشاندن و نوروز را روز نو خواندن. اون چه در دست هست از ساسانیان به این سوس و هیچ دانسته نیست که فرض کنید در روزگار اشکانیان یا در روزگار فرض کنم هخامنشیان نوروز به چه وجه بوده است. اما در روزگار ساسانی دو نوروز برگزار می شده است، یکی از اول فروردین تا روز ششم که نوروز خاصه می گفتن و پادشاه اونجا فرض کنم موبد و نوبد رو می پذیر و به او دعایی می خوان، و در این شش روز کارهای نیک میکردن، مجرمین رو میبخشیدن، زندانیان رو آزاد میکردن و احتیاجات مردم رو بر میآوردن در این شش روز نخست. نوروز عامه از روز ششم آغاز میشد تا چند روزی که مراسم برقرار بود. ایرانیان همواره نوروز رو گرامی میداشتن و در واقع موقع نوروز مثل امسال ما یا امروز ما همواره اول فروردین البته نبود، مثل همین داستان فرض کنید که عاشورا که میچرخه اینطور میچرخید، تقویم ایرانیان به این گونه نبود تا سال 400 با قمری. بله بله، قمری هم نبود، یک تقویم خاص ایرانیان داشتن که حالا بحثش خیلی مفصله که هر روز 30 روز بود و چه میکردن و کبیسه میکردن و اضافه میکردن و کم میکردن اینها، بنابراین نوروز میچرخید.
در سال 471 ملک شاه سلجوقی دستور میدهد به مشهورترین منجمان که حکیم عمر خیامی است یا خیام، و ایشان با چند تن از منجمان دیگر دقیق ترین تقویم جهان رو اونجا گذاشتند که درست روز اول فروردین همه ساله جشن نوروز ثابت شد بر اثر تحقیقات خیام، و تقویم جلالی به اون میگفتن، یعنی جلال الدین ملک شاه. سعدی میگوید که اول اردیبهشت ماه جلالی، یعنی همون تقویم جلالی، بلبل گوینده بر منابر اقصان. باری تا سقوط ساسانیان. بعد ما اسلام رو داریم که این خلفای نخستین عنایتی به نوروز نداشتن. حالا بعض روایاتی هست که مثلا راجع به علی، اینم ایرانی‌ها ساختن، من مطمئن هستم که شیرینی براش آوردن ایرانیان، شیرینی رو خورد و کاش گفت کاش هر روز ما نوروز بود. اما در روزگار معاویه آمدن گفتن آقا ایرانیان هدایای بزرگ به هم میدهند، بنابراین برای که پول بیشتری از مردم بگیره فزون بر مالیات ها گفت هدیه بیاری، و ایرانیان هدایایی بردن که مجموعش بنا به گزارش‌های قدیم از 10 میلیون درهم افزون بوده، و همینطور ادامه داشت در روزگار امویان تا رسیدیم به عمر بن عبدالعزیز که بسیار مشهور است که مرد عادلی بود و مرد خوبی بود و جز خلفای راشدین به حساب میاد. او گفت که آقا به مردم داره ظلم میشه و ستم میشه، و اون رو برداشت. و خدمتتون عرض کنم تا میرسیم به روزگار عباسیان و نفوذ بزرگان ایرانی در تشکیلات عباسی مثل خاندان برمکی و دیگران، اینها دوباره نوروز رو برقرار کردن، هدایا برقرار شد و اونها هم پشتیبانی کردن به نوروز. اما همواره این دین باوران با این جشن دشمنی داشتن متاسفانه، که عمل هم نکرد. مثلا فرض کنید شاعر دربار سلطان محمود میگوید تو مرد دینی و این رسم رسم گبران است، روا مداری بر رسم گبرگان رفتن، یعنی برچین این رسم مسلمانان نیست. و امام محمد غزالی طوسی هم عرض کنم فتوای داد از علیه نوروز، اما هرچی کردن اینها البته سودی نبخشید و نوروز همچنان سربلند عرض کنم که هر سال چهره می نماید و ما رو خوشحال می کند و ایرانیان رو شاد می کند در منتهای اندوه که هستن امروز ایرانیان، و همچنان سربلند گذر می کند. استاد، ویژگی مهم نوروز که منزلت و احتشام و اهمیت میده به نوروز اینه که هیچ نوع وابستگی نه به یه ایدئولوژی، نه به یه مذهب، نه به یه شخصیت داره. نه رهبر یه مملکت باعث بود ایجاد شده، نه طرز تفکری، و به این لحاظ اهمیت زیاد داره. و خاصه که در زمانی برگزار میشه این جشن بزرگ که حیات طبیعت زندگی شکوفاست و اون کمک میکنه، یعنی همه جا سبز، همه جا درخشان، و در ادبیات ما سهم اساسی داره نوروز، از رودکی گرفته تا امروز در شعر کلاسیک و در شعر امروز سهم اساسی داره نوروز. بنابراین فی الواقع ما در نوروز همبستگی بیشتر پیدا میکنیم، وحدت بیشتر پیدا میکنیم، آشتی و صفا و مهر حاکم میشه. و در گذشته های دورتر که تمام سازمان های خیریه به اصطلاح دستشون آماده کمک و بخشندگی بود به مردم در ایام نوروز، هیچ لبی نبود که به خنده باز نشه، هیچ چهره‌ای نبود که شکفته نشه، برخلاف امروز در حکومت مذهبی. نکته ای که به نظر من اهمیت داره اینه که ما اگر سازمان های جدیتر فرهنگی وجود داره در لس آنجلس، کوشش کنیم که
جشنهای ایرانی رو زنده نگه داریم. جشنهای ایرانی یکی دوتا ستا نیست. آمار آخری که میراث فرهنگی حتی در ایران گرفته 128 جشن زنده وجود داره، نه جشن فراموش شده. بسیاری از این جشن ها منزلتی داره که مثل مهرگان که خودش یک نوروز خاصه، مثل شب یلدا، اینا رو لااقل زنده نگه داریم، چون بزرگترین سلاح مبارزه با رژیم خودکامه در هر جای دنیا سلاح فرهنگیه. بنابراین اگر ما میراث‌های فرهنگیمون رو زنده نگه داریم، بیشتر از تحلیل‌های سیاسیمون ارزش و اهمیت پیدا می‌کنه. چرا؟ برای اینکه با علاقه مردم مستقره. خود من وقتی این برنامه رو می‌ذارم یا آقای مشیری می‌بینم، علاوه بر اون چی که استناد می‌کنن به مسائل سیاسی و وقایع سیاسی، به مسائل فرهنگی اهمیت میدن. تا اونجا که دیدم راجع به موسیقی هم سخن گفتم و چقدر سخن آگاهانه منطقی. بله، در برنامه آقای توفیقی دو جلسه راجع به موسیقی صحبت می‌کنم. بنابراین میخوام بگم که مردم به این نوع مسائل بیشتر اعتقاد دارن و ارتباط دارن و تکراری هم نیست که هر روز همون مسائل گذشته تکرار شه. بنابراین باید تمام کوششمون رو بذاریم که برنامه‌های فرهنگیمون تقویت بشه و مردم باید کمک کنن. آقای شجره، مردم باید کمک کنن. مردم ما با ما یک روابط متقابل دارن جناب استاد باشه. بله بله، متقابل یعنی همونقدر ما سهم داریم که اونا سهم دارن. بنابراین اونا هم باید به مسئولیت خودشون عمل کنن. شما ملاحظه کنید، این رو من بدون واقعا خودخواهی دارم میگم، هر روز که من برنامه اجرا میکنم، قطعا آقای مشیری من اینطوره و دیدم یا بقیه دوستان، ده ها تلفن میشه به من، نمیدونید برای من چه هدایایی میفرستن. خب اگر اینقدر اهمیت داره برنامه براتون، کمک کنید که ادامه پیدا کنه، کمک کنید که افزایش پیدا کنه. هیچ وظیفه‌ای برای خودتون قائل نیستن جز تحسین کردن، و تحسین کردن کافی نیست آقای مشیری. باید تمام نیرون رو بذاریم مردم رو برانگیزیم به همکاری، چون همکاری مردم با تلویزیون سبب پیروزی بیشتر هر دومون میشه، هم جامعه ایرانی و هم رسانه‌های جمعی. خب در اینجاست که واقعا به نظر من این مطلبی که شما گفتید بسیار حائز اهمیته. در جایی که حکومت ایران، باز وارد بحث سیاسی نمیخوام بشم، خب بیشتر انرژیشو صرف برگزاری مراسم مذهبی میکنه بیشتر، حالا چه جشنش و چه عزاش، در مقابل واقعا باید مردم همت بکنن که برای زنده نگه داشتن این جشن در مقابل اون اقل اقدام بکنن. من یه بار در برنامه که با آقای مشیری بودیم گفتم متاسفانه یه زمانی در ایران ما که بچه بودیم رسم بود که در این قهوه خونه ها شاهنامه فردوسی نقل میشد به صورت نمایش و حتی چیز، و این در مقابل واقعا این تکیه ها و تعزیه خونه ها بسیار مؤثر بود، چون اونا یک ماه محرم میمدن برای عزاداری، اینجا 11 ماه واقعا تو این صحبت ها میشد، ولی متاسفانه کم شد. الان به نظر من واقعا راست میگید، مردم باید همت کنن که این جشن ها هرچی بیشتر با شکوته برگزار بشه و بره بالای اون مسائل عزاداری و غیر قرار بگیره. خب زیاد صحبت رو طولانی نکنیم. شما اولین خاطرت نوروز در غربت کجاست و کی بوده؟ اولین نوروز در غربت من نوروز، الان که نظرم نمیاد، اولین نوروز من که در حدود 40 سال قبل در همینجا در خونمون برگزار شد. قبل از انقلاب اومدین اینجا؟ من همون روزهای دکتر بختیار اومدم. بله، ولی در زمینه مطالبی که آقای فرنگ فرهی گفتن، مسئله اینه که این هجرت ایرانی ها، مهاجرتی که به این شدت انجام شد،
نوروز رو جهانی تر کرد. اگرچه مردم ایران در مقابل فشار داخلی نگه داشتن، پایدار نگه داشتن این مراسم جالبا، در خارج الان این روزا ما میبینیم واقعا چه ابهتی پیدا کرده. مثلا کنگره امریکا دیروز میدونین که جلسه بود اونجا که تمام سناتورها و شخصیت‌های در حال امریکایی سازمان ملل متحد با لازم نیست بگم برای که همه میدونن نوروز رو به رسمیت شناخته. یک کمیسیون نوروز وجود داره که 27 کشور عضوشن، یک مدیر داخلی داره که ایرانیه. یعنی به شما میخوام بگم امسال هم که یه سفیری انتخاب شد رودی وقتی از سراش سازمان ملل متحد برای نوروز. بنابراین وقتی 300 میلیون نفر به آمار یونسکو جشن نوروز رو برگزار میکنن در دنیا، 300 میلیون نفر، بنابراین اهمیت داره. شما در تاجیکستان ملاحظه کنید، قرقیزستان، افغانستان، همه جا شما میبینید که اونا بیشتر از خود مردم ایران به دلیل شرایط خاص خودشون بیشتر برای نوروز اهمیت قائلن. یعنی کسی نیست اونجا که مخالفت کنه بابا نوروز، نوروز رو کفر بدونه زاده گبرگان. بنابراین میخوام به شما بگم که باید مردم مسئولیت احساس کنم. براتون یه نکته بگم، وقتی انقلاب شد در ایران تمام قدرتشون رو تجهیز کردند و بسیج کردند که شعر و ادب و زبان ایرانی رو تخطیه کنن، زبان فارسی، تمام قدرتشون. مجله ها رو که تعطیل کرده بودن که آگاهی داشتن، روزنامه نگارا در زندان. اینجا به این نتیجه رسیدن که اگر در برون مرز اقدام جدی نشه، شعر ایران که منزلت داره و اهمیت داره فراموش میشه اصلا، و زبان فارسی اونگونه که باید وسعت و شکوه خودشو به نمایش نمیذاره. بنابراین آمدن آقای جلال متینی رو، دکتر متینی که رئیس دانشگاه فردوسی بود، رو برانگیختن که یک مجله‌ای دارن به نام ایران نامه. من آوردم که اینجا نشون دوستان بدم، بقیه که همه میدونن ایران شناسی. همون روزها در همون سالهایی که اینطور سرکوب میشد شعر و ادب و ادبیات فارسی، تمام نیروش رو اساتید و روشنفکران دنیا تجهیز کردن برای که کمک کنن همشون. بنابراین ما یه مجله‌ای پیدا کردیم که به این مسائل اهمیت میداد با تیراژ وسیع. هزینه شو که تأمین میکرد سازمان‌های ایرانی که کمک میکردن برای الان همین مجله ایران شناسی رو که 30 سال پیش در میامد، دکتر عطا منتظری، بنیاد کیان، بنیاد فرهنگی کیان هزینه شو میداد. نه هزینه اینو که هزینه 3-4 مجله در اروپا رو. بنابراین ما زنده کردیم ادب و شعر فارسی رو. الان هم داره در میاد به نام ایران نامه، همین مجله که اساتید دیگری شروع کردن به برگزاری همایش ها، کنفرانس ها، و اونا رو منعکس کردن در مجله. بنابراین تا شما این مجله رو نخرید، تا شما به تلویزیون کمک اساسی نکنید، اون هدفی که همه ما داریم که یه هدف متعالی تر از اینه که میبینید تحقق پیدا نمی کن. تشکر از شما جناب آقای مشیری. مطلبی هست که بفرمید، ما شما رو دوباره میبینیم در برنامه خودتون بعد چند ساعت استراحت. فکر نمی کنم برنامه من باشه. نه شما برنامه عید شما بعد از چند ساعت استراحت. اجازه بدید که من با فرمایشات استاد فرهنگی کاملا موافقم و اضافه میکنم که بارها هم عرض کردم خدمت هم بدم که با نبود احزاب سیاسی در مملکت ما، این اعیاد حزب ما هستن، ایرانیت ما حزب ماست، و در واقع یک
اشتراک معانی هست بین همه ایرانیان در باب عظمت نوروز و مهرگان، و این در این تجمع ها هست و در این جشن ها هست که ایرانیان در واقع حتی آزادی رو میخوام بگم پاسداری میکنن. این است که اهمیت نوروز و مهرگان و سایر رسوم ایرانی فزون بر نگهداشت یک سنت قدیم در واقع یک مبارزه سیاسی هم هست. لحاظ این که ما حزب دیگری نداریم و با تکیه بر همین بوده است که این کشور هویت خودش رو نگه داشته و در میده اسلام مزمحل نشده و عرب، نه اینکه توهینی به کسی باشه، و از روزگار یعقوب لیث صفوی و بابک خرمی و سایر در واقع گردن فرازان و دلیران ایران به کمک مردم ایران، این هویت ملی با پشتوانه هویت ایرانی و اعیاد ایرانی حفظ مانده و ما امروز می‌بینیم که کشور ایران داریم و مردم ایران داریم، در حالی که مدنیت‌های دیگر همه نابود شدن و نامی از اونها فقط در تاریخ هست و این زبونشون هم حتی بله بله بله. این است که خیلی خیلی مهم هست که ما توجه کنیم به این قضایای فرهنگی که آقای فرحی عزیز استاد گرامی خیلی مفصل توضیح دادن و اهمیتش روز به روز بیشتر خواهد شد هرچه این سایه استبدادشون قلیستر بشه، مقاومت مردم هم بیشتر بشه و علاقه ملت هم به این اعیاد ایرانی که همواره مورد نفی یا انکار اسلامیون بوده، در واقع گویم رسم گبران است، اینها گبر در واقع یک لقب توهین‌آمیزی است به ما ایرانیان که زرتشتی بودیم و ایرانیان دانستن چه بکنن. یک خردی نهفته در نزد هر ایرانی هست که وقتی که جمع شده است این هویت بر جای مانده و نام بلند ایران سرفراز در تاریخ ها. تشکر از شما، خیلی ممنون جناب مشیری و آقای شرفشاهی، باز دوباره در قسمت دیگه برنامه هم دیگر میبینیم. فعلا بینندگان عزیز میریم به یک ترانه زیبا گوش میدیم و چند آگهی، مجدداً برمیگردیم در خدمتتون. هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز.